عطر ولا تو کوچه ها وزیده با نسیم یاس، رو دست حضرت رسول نور عطیه خداست. از آسمون یه سیب سرخ رسیده تو باغ زمین، آورده آیه های نور از عرش حق روح الامین. چشم امید عالمه به بیت پاک اسمته، دستای خالی زمین به سوی خانه رحمته، به سوی خانه رحمته. رسول حق با کوثرش دلش رو پیوند میزنه، داره به روی دخترش خدیجه لبخند میزنه، خدیجه لبخند میزنه. شمس و ضحی ارض و سما روشن و شاد و خرمه، با لطف حق تو آسمون دمید مهر فاطمه، دمید مهر فاطمه. ابی ها که میاد رو لب ختم الانبیا، ستاره بارونی میشه خونه قلب ما سوا. تو مشرق همه فلک دمید نور حلعتا، رسیده تنها یاورا کف علی مرتضی، کف علی مرتضی.